سلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم و لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله بجمیع محامده كلها على جمیع نعمه كلها. الحمد لله مالک الملک مجری الفلک مسخر الریاح فالق الاصباح دیان الدین رب العالمین. الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول اناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. ثم الصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وآله عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اوصیکم عباد الله و نفسی بتقوی الله و اتباع امره و نهیه و اخوفکم من عقابه. خودم و شما بندگان خدا رو توصیه می کنم، سفارش می کنم به رعایت دستورات خداوند، به انجام واجبات، به ترک محرمات، به تبعیت مطلق از احکام دین اسلام، احکام نورانی دین اسلام، احکام سعادت بخش دین اسلام و امیدوارم که همه ما در پایان عمر از زندگی خودمون بهره کافی ببریم و بهشت رو که در روایات به عنوان قیمت وجود انسان معرفی شده که در روایات توصیه کردن که قیمت شما بهشته، فلا تبیعوها الا بها، به کمتر از بهشت خودتون رو نفروشید. امیدواریم که خداوند به ما توفیق عمل به دستورات الهی و ترک محرمات الهی و وصول به مقام متقین رو عنایت بفرماید. در بحث شناخت قرآن کریم بودیم، داشتیم این آخرین نسخه شفابخش الهی رو بررسی می کردیم که نسبت به قرآن شناخت و معرفت لازم رو به دست بیاریم تا بعد بتونیم از معارف قرآن بهره کاملتری رو ببریم. ما ابتدا خود قرآن رو بشناسیم، این نسخه خداوند، این آخرین کتابی که از جانب خداوند برای هدایت بشر فرستاده شده، نسبت به او شناخت کامل رو پیدا بکنیم، بعد بریم به مطالب داخل قرآن و معارف قرآن بپردازیم. یک سلسله مطالبی رو، نکاتی رو در باره شناخت قرآن تا به حال مرور کردیم. 6 جلسه تا به حال به این مطلب پرداختیم. امروز 7مین جلسه‌ای هست که ما به شناخت قرآن اختصاص دادیم بحثمون رو. خب، از نکاتی که در قرآن قابل توجه و قابل تأمل هست اینه که قرآن چه چیزهایی رو، چه مطالبی رو برای بشر ارائه میده، چه نکاتی رو در قرآن ما به دنبالش باشیم. این خیلی مهمه که ما بدونیم در قرآن ما به دنبال چه چیزی باید بگردیم و قرآن در مقام پاسخگویی به چه مطالبی برای بشر هست. خب، از قدیم 3 سوال مهم برای بشر متفکر وجود داشته. سوال اول، ابتدای خلقت کجاست؟ سوال دوم، انتهای خلقت کجاست؟ سوال سوم، علت خلقت چیست؟ به قول مولانا، روزها فکر من این است و همه شب سخنم، که چرا غافل از احوال دل خویشتنم. از کجا آمده ام؟ آمدنم بهر چه بود؟ به کجا می روم آخر؟ ننمایی وطنم. ماندم سخت عجب که از چه سبب ساخت مرا، یا چه بوده است مراد وی از این ساختنم. این 3 سوال اصلی بشره.
از کجا آمدم؟ به کجا میرم؟ برای چی اومدم؟ این 3 سوال کلیدی و اصلی هست که تا انسان پاسخ این رو نداشته باشه زندگی براش بی‌معنی میشه، زندگی بی‌مفهوم میشه. این افرادی که شما میبینید، این افراد پوچگرا، نیهیلیست ها، اینایی که هیچ معنایی برای زندگیشون نیست، برای اینکه نتونستن به این سوالا جواب بدن. اصلا ما برای چی اومدیم تو این دنیا؟ از کجا اومدیم؟ کجا میریم؟ برای چی اینجا هستیم؟ این 3 سوال اصلی هست که توقع این هست که قرآن به این سوالها پاسخ داده باشه و ما میبینیم قرآن به این سوالها پاسخ داده. سوال اول، از کجا آمدیم؟ ابتدای خلقت چیه؟ اومدن ما از کجا اتفاق افتاده؟ خب برای این سوال طبیعتاً باید این بحث مطرح بشه، دنیا چه خبره؟ چه موجوداتی در دنیا وجود دارند؟ دنیا خدایی داره، دنیا موجوداتی رو داره. اون چه که ما داریم میبینیم یه بخش خیلی کوچکی از این دنیاست دیگه. الان شما همینجا اگر ما سکوت بکنیم، یه لحظه من حرف نزنم، میبینید هیچ صدایی نیست. کافیه همینجا شما یه آنتن رادیو بذارید، چقدر صوت اینجا هست. یه دیش ماهواره بذارید، چقدر تصویر اینجا هست. ما قدرت ادراکشو نداریم. تو همین فضایی که الان ما نشستیم قوقاییه، ولی ما قدرت درکشو نداریم. بنابراین ادراکات ما یه محدوده خیلی کوچکی رو از دنیا شامل میشه. خب دنیا چه خبره؟ چه واقعیت هایی در دنیا وجود داره؟ این یه سوال مهمه برای بشر که قرآن به این سوالات پاسخ داده. من عرض کردم هفته‌های قبل هم، هر یک از این مطالبی که اینجا ما توی یک خطبه در حد 20 دقیقه 25 دقیقه حد اکثر نیم ساعت که سعی میکنیم به 25 دقیقه هم نرسه، کوتاه باشه خطبه ها، بحث میکنیم، هر کدوم اینها شاید ساعت ها توی دانشگاه ها، تو مباحث آکادمیک بحث میشه و روی صحبت میشه، نظرات مختلف، آراء مختلف. ما اینجا فقط داریم یک گزارش کوتاهی ازش نقل میکنیم و رد میشیم برای اینکه شناختی نسبت به قرآن پیدا کرده باشیم. پس اولین چیز مبدأ جهان بحث خداونده. خب اثبات وجود خدا با براهین مختلفی اتفاق افتاده. کسانی که اهل مطالعه باشن میدونن. متکلمین اومدن برهان حدوث و قدم رو مطرح کردن. حالا من اسامیشو میگم دیگه، خیلی بخوام توضیح بدم طول میکشه. برهان حدوث و قدم متکلمی مطرح کردن. برهان وجوب و امکان رو فلاسفه مطرح کردن، گفتن برهان حدوث و قدم ایراد داره، ناقص، کامل نیست. برهان وجوب و امکان رو مطرح کردن. فلاسفه متعله اومدن برهان وجودی رو یا برهان صدیقین رو مطرح کردن. حالا برهان وجودی شیخ اشراق هست، برهان وجودی ملا صدرا هست، برهان اونچه که قرآن گزارش میده ابراهیم علیه السلام، اون پیامبر بزرگ الهی، خداشناسیش خداشناسی عشقیه. انی لا احب الافلینه. اونم برای خودش یه برهانیه که دله، عقل نیست، با دل. حالا یه موقعی اگر به ابراهیم هم رسیدیم، زندگی عجیبی داره و خدا با ابراهیم خیلی حال میکنه تو قرآن. ان ابراهیم لحلیم اواه منیب. اصلا وقتی یاد ابراهیم در قرآن میاد انگار خدا داره حال میکنه با چنین بشری که اینطور عاشق خداوند بود. اونم یه طریق خاص دلی داره برای شناخت خدا. خب هر کدوم از این براهین، حالا برهانه عقلی مثل حدوث و قدم و وجوب و امکان و برهان صدیقین و اینها، خب اینا یه افراد خاصی در یه سطح علمی خاصی میتونن به اون بپردازند. هر کدوم از اینها مخاطب خاص و کسی که بتونه درک بکنه افراد مخصوصی هستند. اما اون برهانی که همه فهمه و همه میتونن متوجهش بشند، این رو قرآن استفاده کرده و اون برهان نظمه. برهان نظم برهانیه که هر بشری که کمترین سطح از تحصیلات رو هم داشته باشه و فقط فکر بکنه میتونه از این روش به وجود خداوند برسه. خب 2 مقدمه این برهان نظم داره. یکی این که هر چیزی در این جهان منظم هست.
هر گوشه این جهان رو که ما میبینیم دارای نظم هست، نظمهای پیچیده، نظمهای دقیق، نظمی که وقتی انسان به اون میپردازه مبهوت میشه. چقدر اجزای این جهان منظم، دقیق. خب پس یه مقدمه اول نظم دقیق موجود در اجزای این جهانه. و مقدمه دوم، هر دستگاهی که این چنین منظم وجود داشته باشه حتما سازنده عاقل و حکیمی داره. نمیشه شما یه دستگاه ساعت معمولی که خیلی هم دیگه الان صنعت پیچیده‌ای نداره رو شما فکر بکنید، حتما باید یک سازنده‌ای داشته باشه. یه ساعت نمیتونه بدون یه سازنده به وجود اومده باشه. این که دیگه هر عاقلی، هر بشری میتونه به این برسه. هر جا ما نظمی میبینیم حتما یک نظم بخشی وجود داره، حتما یک سازنده‌ای در او هست. خب این برهانی هست که قرآن از اون استفاده میکنه. قرآن میفرماید که افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، همین چیزهایی که هم باش برخورد دارن. شتر، حیوانی که اون زمان خب در عربستان زیاد بوده، هم باش کار میکردن، هر یک از حیوانات. حالا قرآن شتر رو میگه، شما هر حیوان دیگه ای رو بگید. افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت و الی السماء کیف رفعت، آسمان رو نمیبینن، این عظمتی که در آسمان هست. و الی الجبال کیف نصبت، کوه ها رو نمیبینند. و الی الارض کیف سطحت، زمین رو نمیبینند. همین آثار عظیم و بزرگ و منظمی که در جهان وجود داره، اینها رو آیا بهش دقت نمی کنند؟ یک حیوانی، این حیوان در وجودش این نظم هایی که وجود داره، کسانی که دروس پزشکی رو خوندن خب بیشتر این مطالب متوجه میشن و بیشتر میتونن بیان بکنن. یا در آیه دیگری میفرماید ان فی خلق السماوات والارض و اختلاف اللیل و النهار لآیات لأولی الالباب، این خلقت آسمان ها و زمین، این رفت آمد چرخش آسمان که روز و شب رو به وجود میاره، گردش زمین به دور خودش، به دور خورشید که روز و شب رو به وجود میاره و فصول سال رو به وجود میاره، گرما و سرما رو به وجود میاره. این وضعیتی که اینقدر منظم، الشمس و القمر به حسبان، ماه و خورشید منظم دقیق دارن، این که همه ما داریم مشاهده میکنیم. این که هر بشری لازم نیست حالا درس دانشگاه خونده باشه، لازم نیست خیلی، همینقدر که به اطراف دقت بکنه، به پیرامون خودش توجه بکنه، متوجه این نظم میشه. حالا اکتشافاتی هم که علوم میکنند اینا باز تقویت میکنه. الان مثلا اینطور که حالا توی کتاب‌های علمی آدم میخونه که مثلا کره زمینی که انقدر ما کوچکیم نسبت به این کره زمین، انقدر ما حقیر و کوچکیم دیگه، ما در یک گوشه از یک شهر، از یک کشور، از یک قاره از این کره زمین داریم زندگی میکنیم. اما اینطور که حالا در کتابا گفتن 1,200,000 تا کره زمین رو هم بذاری تازه میشه خورشید و 100 میلیارد از این خورشیدها در همین منظومه شمسی وجود داره و میلیاردها از این منظومه های شمسی در جهان وجود داره. این چیزایی که حالا توی کتاب های علمی وجود داره، این عظمتی که در جهان خلقت هست و همه اینها هم خیلی منظم، خیلی دقیق دارن کار میکنن. تا برید سراغ کوچکترین جزئی که قابل دسترسی هست، اون اتم که دیگه حالا همه با این تعبیر آشنا هستید. داخل اتم یعنی اون ذره‌ای که دیگه شکافتن اون هم خیلی جزو علوم جدید و تکنولوژی های تا مدتی قبل حساب میکردن که ذره لایتجزا، اون جزئی که قابل تجزیه نیست، اتم رو به اون عنوان تعبیر میکردن، جزء لایتجزای عالم، اون جزئی که دیگه قابل خورد شدن نیست. حالا الان البته دانش به شکافت هسته‌ای هم رسیده، ولی تو همون ذره، توی اون اتم هم شما ببینید باز درش موجودات الکترون، پروتون، نوترون دور هم میچرخند اونجا. یعنی اونجا هم باز این نظم رو ما داریم، از کواکب و کائنات و اجرام سماوی تا کوچکترین جزئی که اون اتم هست. این جهان منظم این چنینی، خب این
قوی ترین و کامل ترین و همه فهم ترین برهان برای وجود خداوند که در قرآن بهش اشاره شده. دومین چیزی که باز در قرآن تو همین زمینه در پاسخ به همین سوال که از کجا آمده ام، دنیا چه خبره و من مبدأ وجود من کجاست، باز در قرآن مطرح شده خلق کائنات. هو الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام و کان عرشه علی الماء. آیه 7 سوره هود به هر 3 سوال جواب میده. ما حالا بحث ما تو سوال اول هست، تا اینجا سوال اول جواب میده و هو الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام که بحث خلقت کائنات و آسمان ها و زمینه، و کان عرشه علی الماء. بعد سوال دوم لیبلوکم ایکم احسن عملا، و سوال سوم ولئن قلت انکم مبعوثون من بعد الموت لیقولن الذین کفروا ان هذا الا سحر مبین، که حالا به سوال 2 و 3 هفته‌های بعد خواهیم پرداخت. فعلا بحث ما در سوال اول از کجا آمده ام، مبدأ خلقت کجاست، جهان چه خبره، که در این آیه خب اشاره می شود به این که در 6 روز فی 6 ایام. این تعبیر فی 6 ایام در جاهای مختلفی از قرآن اومده، در کتاب مقدس هم هست، در تورات هم، در اون بخش اون سفر پیدایش یا اون کتاب خلقت، کتاب آفرینش از تورات، به همین 6 روز اشاره شده که خداوند در 6 روز جهان رو آفرید. حالا این 6 روز یعنی چی؟ فی 6 ایام یعنی چی؟ آیا واقعا 6 تا 24 ساعت؟ آیون میگن 6، مفسرین میگن 6 روز مراد 6 مرحله هست، 6 دوره هست، که حالا هر یک از این مراحل و دوره ها ممکنه میلیاردها سال یا میلیون ها سال طبق این سالهای ما طول کشیده باشه. به این معنا نیست که 6 روز همین 6 تا 24 ساعت ما، نه، 6 مرحله که حالا اومدن گفتند این مراحل 6گانه با توجه به یافته های علمی چه مراحلی میتونه باشه. از زمانی که به عنوان مثلا غبارهای توده های گازی شکلی مثلا بوده، بعد در مرحله بعد این توده های گازی شکلی مقدار سرد شده به عنوان کراتی بوده، بعد در مرحله بعدی اون انفجار بزرگ، اون بیگ بنگ اتفاق افتاده و این کرات از خورشید جدا شده در منظومه شمسی و بعد سرد شده و بعد مراحل مختلفی طی کرده تا وقت انسان درش خلق شده. این 6 مرحله رو اومدن و متناسب با یافته های دانش امروز گفتن مراد از این فی 6 ایام این 6 مرحله است. بعد آیه میفرماید که و کان عرشه علی الماء. عرش یعنی چی؟ عرش معمولاً به اون تخت پادشاهی میگند، به اون سریر، به اون تخت پادشاهی عرش گفته میشه. آیا خداوند یه تختی داره، یه سریری داره که بر روش استراحت بکنه؟ ثم استوى علی العرش که در بعض آیات دیگه داره که بعد از خلقت فی 6 ایام ثم استوى علی العرش. آیا واقعا تختی هست که خدا بر رو اون تخت استراحت بکنه بعد از 6 روز که آسمان و زمین آفرید؟ میگن نه، اون خداوند که جسم و جسمانی نیست که سریری داشته باشه، تختی داشته باشه که رو بر استراحت بکنه. پس عرش مراد اون سریر پادشاهی، مراد اون قدرت اداره است. ما هم الان بعضی وقتا میبینیم میگیم توی تعبیر فارسی میگیم فلانی بر تخت نشست. بر تخت نشست نه اینکه واقعا یه تختی بود رفت روش نشست، یعنی او حکومت رو به دست گرفت، او تدبیر امور رو به دست گرفت، او پادشاه شد. میگیم فلانی بر تخت نشست. این تعبیر بر تخت نشستن به معنی این که اداره امور رو به دست گرفتن. لذا در مورد خداوند هم که بحث عرش مطرح میشه یعنی قدرت اداره و تربیت و رب بودن، ربانیت خداوند در این آیه مورد اشاره قرار گرفته. و کان عرشه علی الماء. باز این ما اینجا به چه معناست؟ ما کلا به مواد مذاب دارای جریان، حالا این آبی هم که ما میخوریم با اون فرمول شیمیایی H2O که حالا گفته میشه، این هم یه نوع مایع مذابه. اما ما مراد کلا مواد مذابی که جریان پیدا بکنه و جامد و یک جا نباشه، جاری باشه رو ما بهش گفته میشه. و اینجا هم میگن مراد از این که و کان عرشه علی الماء، این عرش و ما مراد در واقع همون
جهان هستی است که ابتدا به صورت توده‌های مذاب مایع‌گونه مثلا بوده و بعد این بحثایی که در تفسیر این آیه هست و سعی کردن با یافته‌های علم جدید این رو تطبیق بدن. و البته این نکته هم توجه داشته باشیم، اینی که جهان به چه نحو به وجود آمده، خب نظریات علمی هست، بیگ بنگ رو میگن، موارد دیگه نظریات دیگر رو میگن، اینا هیچ کدوم پشتوانه تجربی که نداره. یعنی هیچ کس اونو تجربه نکرده که ببینه خلقت جهان به چه نحوی بوده که حالا بگیم این نظرات قرآن خلاف علم یا موافق علمه. نه، قرآن داره گزارش میده که این چنین جهان خلقت به وجود آمده. حالا ممکنه بعضی از نظریات دیگری در علم هم باشه که به این مطابقت داشته باشه یا نداشته باشه. یه بار هست که علمی پشتوانه تجربی داره، توی آزمایشگاه توی مشاهده کردن و بر اساس اون علم شکل گرفته. یه بار هست که نظریه است. الان ما با این کراتی که مواجه هستیم، با این منظومه شمسی و با این جهانی که مواجه هستیم، یه دانشمندی میاد میگه به این نحوه بوده، دانشمند میگه به نحوه دیگری بوده. هیچ کدوم از اینا اثبات علمی که نشده که حالا ما بخوایم بگیم آیا این نظریه قرآن با علم مطابقت دارد یا ندارد. قرآن میگه به این نحوه وجود اومده. دانشمندانی هم که تجربه نکردند، آزمایش نکردند، ندیدند، مشاهده نکردند، یه نظریه ای رو مطرح میکنند و خب این نظریه با قرائن و شواهدی تأیید میشه و تقویت میشه، ولی بازم اونطور قطعی نیست که حالا ما دغدغه اینو داشته باشیم که آیا قرآن با اون مطابق هست یا نه. سومین چیزی که حالا خیلی وقت هم نگذره بحث خلقت انسانه. خب جهان بحث خدا رو قرآن بهش پرداخته، ما آیات فقط اشاره کردیم. کسی بخواد خود این بحث خدا در قرآن، طولانی رساله دکتری شهید آیت الله دکتر بهشتی که در این مسجد هم حق بزرگی ایشون هم برگردن ما داره، رساله دکتری ایشون بحث خدا در قرآنه. یعنی ایشون به عنوان رساله دکتری رو این قضیه بحث کردن که ما اینجا اشاره کوتاهی بهش کردیم و رد شدیم. کسانی علاقمند باشن هم کتاب مرحوم شهید آیت الله دکتر بهشتی قابل مطالعه است، هم تفاسیر و کسان دیگری که در این زمینه کار کردند. بحث کائنات و خلقت آسمان ها و زمین در قرآن و نهایتاً خلقت انسان. قرآن می‌فرماید که و من آیاته ان خلقکم من تراب، خداوند شما را از خاک آفرید، ثم اذا انتم بشر تنتشرون، به صورت بشر شما در دنیا پراکنده شدید. و من آیاته ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیها، خدا شما را ازواج آفرید، زن و مردی آفرید که موجب سکونت و آرامش خاطر همدیگر باشید. و جعل بینکم مودة و رحمه، بین شما زن و مرد مودت و رحمت و محبت رو قرار داد. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. و من آیاته خلق السماوات والارض و اختلاف السنتکم و الوانکم، این که شما زبانهای مختلفی دارید، این که انسانها رنگهای مختلفی دارند، یکی سیاه پوسته، یکی سفید پوسته، یکی زرد پوسته، یکی سرخ پوسته، رنگهای مختلف، زبانهای مختلف. خدا میفرماید اینم از آیات و نشانه‌های خداونده، اینم حکیمانه بوده. چرا همه انسانها به یک رنگ آفریده نشدند؟ چرا همه انسانها یک زبان رو ندارند؟ خود همین اختلاف زبانها، اختلاف رنگها میفرماید که از نشانه‌های قدرت خداوند و از نشانه‌های حکمت الهی هست. آخرین نکته‌ای که حالا بهش بپردازیم، خب چرا خداوند اومد آسمان‌ها و زمین و جهان رو در 6 روز فی 6 ایام آفرید؟ نمیتونست در یک لحظه بیافرینه؟ مگه ما نمیگیم خداوند انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون؟ خداوند به محض اینکه چیزی رو اراده کنه بهش یه امر کن میکنه و تحقق پیدا میکنه. خدا که دیگه مثل ما نیست که زمان ببره تا یک چیزی رو تولید بکنه. خدا به محض اینکه اراده بکنه تحقق پیدا میکنه. خب چرا خداوند آسمان ها و زمین رو در این 6 مرحله آفرید؟ چرا یه لحظه نیافرید، یک آن نیافرید همش رو؟ این رو هم آقایون اومدن اینطور پاسخ دادن که چون جهان ماده است و اقتضاء جهان ماده این تحقق تدریجی هست و همه چیز در این جهان به تدریج تحقق پیدا میکنه و در واقع خداوند جهان ماده رو متناسب با اقتضاءات ماده
خلق کرده. مولوی حالا اینجا یه استفاده اخلاقی هم از همین تدریجی بودن خلقت جهان میکنه. میگه با تأنی گشت موجود از خدا تا به 6 روز این زمین و چرخ ها. با تأنی گشت موجود از خدا تا به 6 روز این زمین و چرخ ها. ورنه قادر بود که از کن فیکون 100 زمین و چرخ آوردی برون. خدا میتونست با کن فیکون همه دنیا رو به وجود بیاره. چرا در 6 روز فی 6 ایام که گفتیم هر یک از این ایام ممکنه میلیاردها سال طبق این سالهای ما طول کشیده باشه. مولوی میگه این تأنی از پی تعلیم توست. صبر کن در کار دیر آی و درست. تو هم از خدا یاد بگیر. خدا این که میگه من در 6 روز آفریدم، چرا هم در قرآن میگه در 6 روز آفریدم، هم در تورات در کتاب آفرینش میگه در 6 روز آفریدم؟ اینا برای چی میگه؟ چرا خدا در یک آن نیافرید و چرا داره گزارش میده که بدون من 6 روز آفریدم؟ میخواد بگه بشر تو هم عجله نکن. مولوی میگه خداوند میخواد بگه عجله نکن، کار رو با تأنی انجام بده، کار رو متقن انجام بده، کار رو درست انجام بده، کار رو سنجیده انجام بده. و این هم استفاده هست که مولوی از این خلقت 6 روزه میکنه. امیدواریم خداوند به ما توفیق فهم معارف قرآن رو عنایت بفرماید. خدایا ما را با معارف کتاب خودت آشنا بفرما. بارالله به ما توفیق شناخت دین خودت و عمل به احکام سعادت بخش آن را عنایت بفرما. پروردگارا ما را در زمره مؤمنان و عاملان به عمل صالح قرار بده. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.